بسم الله الرحمن الرحیم. شنوندگان محترم، حال شما را دعوت می نماییم به شنیدن تلاوت قرآن عظیم الشأن و شیوه ترتیل با ترجمه اش. تلاوت کننده الحاج استاد قاری برکت الله سلیم و گوینده ترجمه عبدالسمیع لقا. سوره قدر. سوره قدر مکی است و دارای 5 آیت است. این سوره به نام شب قدر که قرآن عظیم الشأن در آن نازل گردیده است سوره قدر نامیده شد. نزول قرآن عظیم الشأن در شب قدر که از شبهای مبارک ماه رمضان است بدین معنا است که قرآن تماماً در این شب از لوح محفوظ به آسمان دنیا نازل شد، ولی نزول آن از آسمان دنیا نزولی تدریجی بود که بر حسب نیاز در ظرف 23 سال بر رسول خدا صلی الله علیه و سلم نازل گردید. در حدیث شریف بر روایت ابو هریره رضی الله عنه آمده است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: اینک ماه رمضان بر شما آمد، ماه مبارکی که خداوند متعال در آن روزش را بر شما فرض گردانیده، در آن درهای بهشت باز و درهای دوزخ بسته می شود و در آن شیاطین در قید و زنجیر قرار داده می شوند. در شبی که بهتر از 1000 شب است بیگمان هر کس از خیر آن محروم شد، بیگمان از هر خیر محروم گردانیده شده است. همچنان در حدیث دیگری آمده است: هر کس از روی ایمان و به قصد قربت شب قدر را برای نماز و نیاز به پا خواست، آنچه که از گناهانش گذشته است بر وی آمرزیده می شود. رسول الله صلی الله علیه و سلم درباره شب قدر فرمودند: من شب قدر را دیدم اما آن را فراموشم ساختند. شب قدر در شبهای دهه اخیر رمضان است و شب است معتدل، نه گرم و نه سرد، روشن و سپید، گویی که در آن ماه تمام میتابد. آن شب شیاطین بیرون نمی آید تا آنکه صبحش روشن گردد. و در روایت دیگری آمده است: خورشید در صبحگاه شب قدر ضعیف و سرخ رنگ ظاهر می شود. روایت شده است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم از خانه بیرون شدند تا به مردم از شب قدر خبر دهند. در این اثنا 2 مرد را که با هم در کشمکش بودند در برابر خود یافتند، پس آن خبر را فراموش کردند. حکمت در پنهان داشتن شب قدر مانند حکمت در پنهان داشتن وقت وفات و روز قیامت است، تا مکلف به طاعات رغبت کرده و بر سخت کوشی و جد و جهد خود در این را بیفزایید، غفلت و سستی نکند و بر شب مخصوص تکیه ننماید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه میبرم به خداوند از شر شیطان رانده شده از درگاه وی. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. إنا أنزلناه في ليلة القدر. همان ما آن را در شب قدر نازل کردیم، یعنی ما قرآن عظیم الشأن را در شب بزرگ و دارای قدر و منزلت عظیم نازل کردیم. وما أدراك ما ليلة القدر. و تو چی دانی که شب قدر چیست؟ ليلة القدر خير من 1000 شهر. شب قدر بهتر از 1000 ماه است، یعنی عمل نیک در آن بهتر از عمل نیک در 1000 ماه است که شب قدری در آنها نباشد. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل امر. سبب برتری شب قدر بر 1000 ماه این است که در آن فرشتگان با روح به اذن و اجازه پروردگارشان فرود می آیند از آسمان ها به سوی زمین برای هر امری. روح یعنی جبرائیل علیه السلام. از فواید فرود آمدن فرشتگان این است که ایشان در زمین انواع طاعات را می بینند که در میان اهالی آسمان ها ندیده بودند. همچنین آنها در زمین فریاد، ناله و زاری گناهکارانی را میشنوند که
ناله و زاری آنها نزد خداوند جل علی ذکره دوست داشته تر از زمزمه تسبیح مسبحان است. پس در این حال به یکدیگر میگویند بیایید صدای را بشنویم که نزد پروردگار ما دوست داشته تر از تسبیح ما می باشد. الله اکبر، سبحان الله و بحمده، سبحان الله العظیم. سلام هی حتی مطلع الفجر. آن شب تا طلوع فجر سلامتی و رحمت است، یعنی تمام آن شب سلامتی و خیر است و هیچ شری در آن نیست. و تا هنگام دمیدن سپید دم فرود آمدن فرشتگان در آن قطع نمی شود و طوری که آنها گروه گروه و پیاپی تا طلوع سپید دم از آسمان فرود می آیند. آن شب سالم است که شیاطین نمی توانند در آن گزند و آزاری برسانند. صدق الله العظیم. راست گفت پروردگار بلند مرتبه و بزرگ. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى